ای تاجیکی من، صد وای بر آن شیعه که دشنامی عمر کرد. با شیر خدا دشمنی چون یک زنی غر کرد. ارزنده به موی زی عمر نیست وجودش، خود را ز دل و دیده عشاق بدر کرد. بنگر که چسان مولوی اوصاف عمر کرد، نه وصف علی همچو تو ای بچه خر کرد. وان نجده سگ کیست همان داعش کور، با نام ابوبکر عمر کاری دیگر کرد. امروز مسلمانی جدا گشته ز گوهر، شد نوکر ابلیس و همه زیر و زبر کرد. از مذهب خود هر کی برون رفت نه خوب است، باید به جهان از نظر دوست نظر کرد. خواهم که بشر از همه شر پاک بگردد، از بهر خدا زندگی بر نفع بشر کرد. ای ملت من، تاجیک من، باز به خود آی، زان باده بخور مستی از آن باده پدر کرد.